اخبار کوتاه، دقیق و مهم روز پنجشنبه. وزارت انرژی و آب می گوید بر اساس توافق سال 1351 هجری شمسی آب از دریای هلمند برای ایران تامین می شود. این وزارت می افزاید که امارت اسلامی در مورد سطح آب به این توافق نامه متعهد است. وزارت دفاع ملی می گوید در یک سال گذشته 3573 موتر نظامی در کندک حمایوی و لوجستیکی قلاردوی 201 خالد بن ولید ترمیم و قابل استفاده می باشد. شاروالی کابل می گوید در شهر کابل کار اعمار ساختمانها به گونه قانونی و معیاری ادامه دارد. مقدار زیادی از مواد منفجره در گمرک تورخم کشف و ضبط شد. منصوبین گمرک تورخم 39 بسته مواد منفجره به نام باروت حلوایی با وزن 487.65 کیلوگرم که در یک محموله تجاری جاسازی شده بود کشف و ضبط کردند. معاونیت اقتصادی ریاست الوزراء می گوید امارت اسلامی سرمایه گذاری در سکتورهای برشنا، معدن، زراعت، ترانسپورت، صحت و تکنولوژی معلوماتی را اولویت خود می داند و انواع تسهیلات را در این زمینه ها فراهم کرده است. سرپرست ریاست دی افغانستان بانک مولوی هدایت الله بدری از هموطنان خواست به منظور حفظ ثبات پول افغانی در داد و ستود از افغانی استفاده نمایند. مسئولین ریاست زراعت، آبیاری و مالداری ننگرهار می گویند این سال در 2033 هکتار زمین تربوز کشت شده که نسبت به سال گذشته 10% افزایش را نشان می دهد.